چو بینی یتیمی سرافکنده پیش، مده بوسه بر روی فرزند خویش. الا تا نگیرید که عرشی عظیم، بلرزد همه چون بگیرید یتیم. شاعر میگوید چو بینی یتیمی سرافکنده پیش، یک شخصی را میبینی که بیچاره پدر میخواست، مادر میخواست، لیکن با قضای اللهی اون مادر و پدر خدا گرفت. مده بوسه بر روی فرزند خویش. بچه تا در پیش او نوازش نکن، بچه تا در چهره و رخساره های او بوسه نده که دل او درمند میشود و هم یاد پدر و مادر میکند. الا تا نگیرید که عرشی عظیم، بلرزد همه چون بگیرید یتیم. وقتی یتیم گریه میکند، عرش پروردگار لرزش میکند، عرش می جنبد، خداوند ناراحت میشه.